ژمی او د یخنۍ فصل، هغه فصل چې افغانان له ډیرو ستونزو سره مخ کوي، هغه فصل چې ورښتونه او واورې له ځانه سره لري. د دې ترڅنګ یخنۍ هم د افغانستان د وګړو لپاره یوه لویه ستونزه ده، ځکه چې اقتصادي وضعیت د خلکو ورځ تر بلې په خرابېدو ده او د هرې ورځې په تېرېدو سره له اقتصادي ستونزو سره د افغانستان وګړي مخ کیږي. نن مو وغوښتل چې د ژمي په رارسېدو سره راشو او د سوخت د توکو د بازار په هکله تاسو ته یو ښکلی ریپورټ چمتو کړو. خدای دې وکړي دا ریپورټ تر پایه له موږ سره ملتیا وکړئ، له موږ سره یې وګورئ او یادونه کوم چې زموږ چینل سبسکرایب کړئ، له دوستانو سره هم شریک کړئ. نن موږ راغلي یو چوفروشیانو ته او له دوستانو سره به د ستونزو په هکله، د قیمتو په هکله، داسې د مواد له کوم ځای راوړل کېږي د دې په هکله به ورسره خبرې اترې ولرو. نو هیله کوم چې تر پایه له موږ سره ملتیا وکړئ. سلام برسه به شما. خوب است انشالله؟ بیادر ما خوب است؟ شکر سلامتی جانجاری. سلامت باشی. زغال سنگ است؟ زغال سنگ است. صحیح صحیح. چطور نرخا؟ حالا نرخا خوبه دیگه، خرید فروش نیست. نرخا موشی سابق است؟ نرخا هم سابق است، خرید فروش نیست دیگه. صحیح. سابقی وقت می آمدی مشتری زیاد می بود نه؟ دیگه خرید کارگر نه دیگه. نام مبارک؟ نام مبارک ما مرزایی. مرزایی جان. اینجا کارگر هستی؟ یعنی اینجا کارگر هستی. صحیح. چطور با زمستان چوب موب گرفتی زغال ما؟ نه والله هیچ. تازه بخاری نشندیم و نداریم، نه چوب داریم. یک ماه از زمستان تیر شد تا هنوز بخاری هم نگرفتی؟ نه خانمانه. والا عجیب است. خودت هم در معدن زغال گفتی یگان تا کار میکنی ها؟ یعنی اینجا کار میکنیم دیگه، کار نیست که کار کنیم. صحیح. با چند میتید روزانه اینجا؟ روزانه یعنی اگر بارمار اگر بود تلگیری شد که نه اگر 100 روپا 50 روپا میگیرم، اگر نه که نبود دیگه هم 1 روپا هم نیست. صحیح. و چقدر تفاوت کرده خرید فروش مردم سابق میام زیاد میگرفتی حاله؟ مردم سابق زیاد میگرفت. حالا مردم نمیخره. دو وقتا میخرید مردم یک 10 خروار 5 خروار را 40 سر 20 سر میگیره، روزا اختیار میکنه. و مردم حالا زغال استفاده زیاد میکنه یا چوب؟ والله او از قرار بعضی زغال میبره، بعضی چوب میبره. صحیح. گفتن نه دیگه چیز نداریم، فقط از دولت یعنی خواهش داریم که فقط یک کاربار برای مردم بیاره دیگه. بله. آدمانای غریب که وضعیت خوب شود. وضعیت آدمانای غریب خوب شود دیگه. کلا افغانستان سررس کارا کم شده دیگه، مردم بیکاری زیاد شده و این است که باید دیگه کمی کار برای مردم مساعد شود که مردم از فقر برشه. با امیدی که بخیر همه چیز خوب شود. تشکر می‌کنم. با کارت برس. بخیر باشین. سلام علیکم. و علیکم. خوب هستی انشالله؟ بخیر هستی؟ چطور قار هستی؟ الله قار پیش از مصاحبه قار تا نشان دادی به من. نه برادر، قار خوب بدونست کار بار نیست برادر. مردم برادر پیسه یک دونه نان بند است. ولی مشکل است برادر. ما که چوب میخریم در کلداری برادر جانی 13000 14000 کلدار است. بله. برادر کلدارم در 500 70 برسیده. ما یه از کجا نقد کنیم، مردم از کجا بخره؟ ها؟ ولی مشکل است. چند شده نرخ چوب تغییر آمده یا مون نرخ است؟ نه نرخ چوب مردم نمیخره، 7200 هم نمیخره، بپرس 18000 هم نمیخره. دما می 105 روپا مردم می مگه 100 روپا بده برای ما. این فکر کنم تاثیراتش همی وضع اقتصادی مردم از خراب است. وقتی اقتصادی مردم وضعش خراب است، پیسه نداره، کاربار نیست، بعدش خریدن نمیتونه.
چقدر تغییر آمده در خریداری؟ مثال سابق من می آمدم 2 خروار چوب می خریدم، درست؟ بله. فعلا چقدر تغییر آمده؟ مردم می چقدر می خرن؟ او کسی که برادر 3 خروار میخرید مثال 1 خروار میخره، و یکی برادر جانی 2 خروار میخرید 40 سر میخره، و یکی برادر جانی 1 خروار میخرید 20 سر میخره. یک ماه تقریبا از زمستان اینو تیر شد دیگه. یک ماه زمستان تیر شده خوب. تا بعد ماه زمستان هم خونه آمده خود یه ماه آخر ترماس. خب بازم هوا سرد است. هوا سرد است. شب و صبح هوا سرد است بسیار. و مردم کدامش اقتصادی مفته؟ زغال استفاده از زغال یا چوب؟ والا می مردم از در زغال اقتصادی مفته برشان. دمو چارا پرده خود میکنه، چوب خریدن نمیتونه. اول ما خود ما خریدن نمیتونیم. از عرق بریم از 14,000 کلدار کدو بخریم. مصرف میخوره دیگه میخوره بعد 10,300 متر ما تمام میشه. اون مردم چی رقم بخره؟ دقیقاً. به خانه بردی چوب؟ ما در خانه خود این چوب میدان بگیم پرخشش میبرم خانه. والا نوش جان. امو شب در خانه گرم است، روز هم بیایی در اینجا هم زیر هفته روز هم اینجا هفته و شب در خانه است. والا مزه را خود تو بردی، لذت از زندگی را خود تو بردی کاکا. ما بدر خود چطور کنیم مجبوری است. چوب کلان خود ما بردن نمیتونیم. ولی مجبورم پرخشه زیر پاوری رو جمع میکنیم خانه میبرم وقتش میکنیم. تو خود شکر که امی پرخشه هم مثال مساعد میشه بعد. خب مجبور است. خانواده‌ای هستن باور کو نه چوب خریدن و نه مدعو زندگی میکنن یا سرپناه ندارن. حالا برادر اونطور مردمی است که نه سرپناه دارن نه پیسه دارن نه برادر در پیسه یک نان خود در مونده. همینطور است. این رقم است. صحیح. خواستان چی است از مقامات حکومتی و تا رسیدگی کنه حداقل به قشر غریب جامعه؟ یا کسایی که سرمایه دار هستن چی باید انجام بدن به خاطر؟ ما برای سرمایه داران میگم، برای دولت هم میگم برادر جانی که به مردم رسیدگی کنه. بیکاری دیگه چیزا باید که برای مردم کمک کنه. برای نادارا کمک کنه. تجارا هم که باید برای طبقه غریب کمک کنه که ما به پیسه نان خود پیدا کنه. صحیح. توکل ما به خداوند. ترازو خاموش از خود سر ترازو ششتی من میخواستم وزن تا بفهمم. نه وزن ما چی میکنی برادر؟ وزن ما از 6 سر بالا نیست. مکمل کلش رنج و غم و درد است. کلش رنج و غم و درد است. با امید خدا کنه بخیر هر چیز زودتری مسئله پایان بیافته و مردم به کاروبار خود برگرده و از اقتصادی مردم خوب شود تا کاروبار شما هم خوب شود. ان شاء الله. ما از خدا میخوایم که اقتصادی پایان بیافته، مردم از در کار پیدا کنه، برای مردم یک لقمه نان پیدا شود. از دولت هم میخوایم که برای مردم کمک کنه و کاروبار پیدا کنه. سلامت باشی کاکا. بخیر باشی. سلام علیکم کاکا. سلام. مانده نباشی. زنده باشی. خوب است ان شاء الله. شکر خدا. چی میکنی کاکا؟ چوب میده میکنیم. چوب میده میکنی. کارگر هستی اینجا؟ کارگر هستیم. دوستان من نمیگیری. چند نفر در خانه عیال داری کاکا؟ 5 نفر داریم. 5 نفر؟ خب بچه کلان نداری؟ بچه کلان داریم، سوار رفته بود. خب حالا زمستان رسی چوب موب چیز گرفتی؟ نگرفته دیگه، این بله خیر و خیرات و یک کتاب با چند میتید روزانه اینجا؟ روزانه این سری تیر میدان منی طول میکنی سری داره. سری در روپا؟ آره این طول. با چند سر میده کده میتونی خودت؟ 10 سر 15 سر دیگه زیاد نمیشه. 150 100 روپا؟ باز یک چیز میشه به خانه؟ خاموشه خونه میشه دیگه، از خانه ها دیگه کرای خانه داریم خبر داریم. کرای خانه میتی؟ خب بیا خدا مهربان است. چطور قیمت چوب بلند رفته یا همون نرخ است؟ همون نرخ است. چند شده یک خرواره؟ خروارشی چوب تا چوبی به پوست 8,800. به پوستی 7,300 7,400. زغال چند شده بود؟ زغال هم همون نرخ. زغال سنگ. صحیح. مردم زیاد چوب میبرن یا زغال اینجا؟ زغال میبره دیگه، چوب به مردم رسیدگی نمیکنه. چوب زود میسوزنه؟ صحیح. و چقدر تفاوت تغییر آمده در خریداری مردم سابق مثال خبردار نه دلار بال رفته، سودای بازار خریده نمیشه.
یک دیگه یک کیلو نخود گیریم 1.5 روپیه. 1 کیلو نخود 1 روپیه. مشکل است والا، مشکل است. منظور می بود که مردم سابق می آمد مثال 2 خروار چوب می گرفت، نه امسال که می چقدر می گیره؟ خروارکی می گیره یا کم کم؟ مردم چوب ندارن یا سودا بند است خو. مردم چوب نداره، پیسه نداره دیگه چی کنیم؟ دولت نصف مردم بود مشغول دولت. بله. وقت دنخواهش بستش. کار غریبی اینجی نه این چی است دیگه چی کنه؟ در این وقت می آمد اینجا خریدار دیگه جای نمیشد گفت. در نوبت بود. در نوبت بود. حالا شما منتظر مشتری هستی نه؟ مشتری دیگه. در مردم پیسه نیه. بیا خدا کمک کنه کاکا. بخیر باشی. بکارت برم. بخیر. سلامت. بیا هم ښه راغلاست. درنو لیدونکو، تاسو ولیدل چې افغانان او په خاصه توګه د کابل اوسیدونکي له ګڼو ستونزو سره مخ وو. د اقتصادي ستونزو ترڅنګ د سوق د توکو د نشتون له امله هم سر ټکاوه او قیمتونه شکر په قیمتونه په همغه ځای وو. حتی وایي قیمتونه ټیټ سوي دي مګر لوړ سوي نه دي. ولې د خلکو اقتصادي مشکلات د دې سبب ګرځي ترڅو دوی ونه شي کولی راسي او د سوق توکي د ژمي لپاره له بازار څخه واخلي. ویلې سي ډېر لوی تفاوت راغلی و. سابق به خلک راتلل 3 خرواره 4 خرواره لرګي به یې اخیستل، اوس راځي یوازې 1 خروار لرګي اخلي. نو خدای دې وکړي چې دا بحران دا اقتصادي ستونزې ژر تر ژره د افغانستان څخه ختمې شي او د یو سوکاله او ښه افغانستان په هیله ترڅو افغان وګړي وکولی شي چې په ښه توګه په دې هیواد کې ژوند وکړي. نو خدای دې وکړي چې زر تر زره دا ستونزې له خیره حل سي، اقتصادي بحران په افغانستان کې پای ومومي او د خلکو ستونزو ته رسیدګي وشي. خدای دې وکړي چې دا گزارش دا ریپورټ ستاسو د پام وړ ګرځېدلی وسي. تر بیا تاسو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. الله مو مل شه.